تیتر اول امشب: مانور سپاه در خلیج فارس و گزارش‌ها از آماده‌باش نیروهای آمریکایی در قطر و امارات. دستورالعمل‌های جدید کانادا برای مبادلات مالی با ایران. حتی کوچکترین تراکنش‌های مالی با ایران هم پرخطرند. و حضور پررنگ زنان در فستیوال فیلم ونیز. آیا شیر طلایی سقف شیشه‌ای را می‌شکند؟ به تیتر اول خوش آمدید. سلام بر شما. فرمانده هوافضای سپاه پاسداران انقلاب اسلامی از یک دستاورد موشکی جدید خبر داده. سپاه پاسداران مدعی شده شلیک این موشک از اعماق زمین برای اولین بار در جهان بوده. اینجا محل مانور نظامی سپاهی که از دیروز شروع شده و در اون سپاه پاسداران بعد از هشدار به کشتی‌ها در منطقه موشک‌های شلیک کرده. در این مانور ماکت ناو هواپیمابر آمریکایی نیمینتس هدف قرار گرفته. سپاه این مانور رو کاملا تهاجمی اعلام کرده و ناوگان پنجم آمریکا در منطقه اون رو غیر مسئولانه و بیخردانه خوانده. فرماندهی نظامی نیروهای آمریکایی در منطقه گفته با شلیک موشک بالستیک برای دقایقی به پایگاه‌های هوایی آمریکا در خلیج فارس اعلام آماده‌باش داده شده. اینها پایگاه‌های هوایی آمریکا در منطقه‌اند. گفته شده که موشک‌های ایران در فاصله نزدیک به پایگاه الزفره در ابوظبی فرود آمدن، البته احتمالاً در آب‌های آزاد یا آب‌های ایران. امروز ظهر هم موشک‌هایی از پایگاه‌هایی در زیر زمین از ایران شلیک شدند. ما در آزمایشی که این روزها داشتیم برای اولین بار در دنیا شلیک موشک‌های بالستیک از اعماق زمین رو انجام دادیم. امیرعلی حاجی زاده بود فرمانده نیروی هوافضای سپاه پاسداران انقلاب اسلامی. در طول نیم ساعت آینده تیمی از کارشناسان خبرنگاران ما رو همراهی میکنن. اول از همه اما بریم به واشنگتن دی سی. فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی از این شهر با ماست. آقای ندیمی، چقدر این ادعا که ایران میگه پرتاب موشک‌ها کاری جدید هست برای اولین بار در دنیا هست ادعای درستیه؟ ایده پرتاب موشک از زیر زمین یا به اصطلاح ایده پرتاب موشک از خاکریزهای سرپوشیده کم عمق چیز جدیدی نیست. در دهه 70 در زمانی که اوج جنگ سرد بود، ایالات متحده امکان سنجی کرد پرتاب موشک‌های MX و موشک‌های اتمی قاره‌پیمای MX رو از با استفاده از یک چنین روشی و ایجاد خاکریزهای طولانی و مخفی کردن موشک‌ها و پرتاب کننده موشک از زیر خاکریز. ولی این کار با توجه با آزمایش‌هایی که انجام شد خیلی موفق بود، ولی از نظر هزینه بسیار بالایی که این روش داره و همینطور مشکلات زیست محیطی که به وجود میاره این ایده رو کنار گذاشته. البته در زمان جنگ حزب الله و اسرائیل هم حزب الله این روش رو انجام داد برای شلیک راکت‌های کوچک. آقای ندیمی، گزارش‌های تایید نشده وجود داره که موشک‌های ایران شاید در نزدیکی پایگاه‌های نظامی آمریکا در قطر و امارات متحده عربی، به خصوص در واقع پایگاهش در ابوظبی فرود آمده. اگر این ادعاها درست باشه چه پیامی رو ایران داره میفرسته به آمریکا؟ ایران با این اقدام اگر موشک‌ها واقعا به سمت این پایگاه‌ها شلیک شده باشه میخواد نشون بده به ایالات متحده که ما میتونیم پایگاه‌های هوایی شما رو هر زمانی که اراده بکنیم مورد هدف قرار بدیم. به نظر میرسه، البته محل دقیق شلیک موشک‌ها رو من نمیدونم، ولی اگر فرض کنیم که از جزیره قشم این موشک‌ها به سمت آب‌های سرزمینی جزیره ابو موسی و فاروش شلیک شده باشه، دقیقاً به سمت پایگاه الزفره و العدید هستش که هر کدوم از این پایگاه با هم دیگه فاصله زیادی دارن. یک نوع هدف پیامی بوده که ایران می‌خواسته به این پایگاه‌ها بده و البته فرمانده مرکزی آمریکا مدت هاست که متوجه این تهدید هست و الان خیلی وقته که هواپیماهای بمب افکن استراتژی آمریکا دیگه از پایگاه العدید به صورت طولانی مستقر نمیشه. فرزین ندیمی تحلیلگر مسائل دفاعی امنیتی از واشنگتن دی سی، ممنونم از شما. برایان هوک، رئیس گروه اقدام ایران در وزارت خارجه آمریکا، برای مذاکره درباره تمدید تحریمات تسلیحاتی ایران به لندن آمده. آقای هوک به دنبال متقاعد کردن کشورهای مختلف برای حمایت از طرح آمریکا برای تمدید تحریم‌های تسلیحاتی ایران در شورای امنیتی که 27 مهر ماه به پایان میرسه.
مایک پامپئو هفته پیش در لندن با بوریس جانسون و دومینیک راب دیدار داشت. ما تهدید از طرف ایران را یکسان می‌بینیم. آمریکا و بریتانیا هرگز اجازه دسترسی ایران به سلاح هسته‌ای را نخواهند داد. ما با رفتار تهاجمی ایران در منطقه مخالفیم و می‌خواهیم ایران با همسایه‌هایش در صلح باشد. همکارم بهاره خدابنده با ماست از روبروی سفارت آمریکا در لندن. بهاره، میدونم که تو هم در این نشست خبری شرکت کردی. دیگه چه حرفای مهمی زد آقای هوک؟ ببین فردا تکیه اصلی صحبت‌های ایشون بر این بود که در سفرهای خودشون اینطوری که برآورد میشه بحثی مبنی بر این که این تحریم‌های تسلیحاتی باید ادامه پیدا بکنه و نباید اجازه داد که منقضی بشه وجود نداره. به خصوص در موارد امنیتی بیشتر کشورهایی که ایشون بهشون سفر کردن میگن که نگران هستن از اینکه ایران به سلاح‌های بیشتر دست پیدا بکنه. برای همینم میگن که امیدوار هستن از اینکه این تحریم‌ها رأی بیارن و بتونن که دوباره ادامه پیدا بکنن. در مورد بریتانیا ازشون سوال شد این نشستی که داشتن امروز و جلسه‌ای که داشتن که همینطور که شنیدین اشاره کرد به سفر پومپئو که هفته پیش به بریتانیا اومده بود و گفته که در واقع نظر بریتانیا و آمریکا در مورد تهدیدی که از طرف ایران ممکنه وجود داشته باشه یکیه، اما جزئیات بیشتری از اینکه ملاقات خودشون با وزارت خارجه بریتانیا چطور پیش رفته به ما ندادن، حاضر نشدن اشاره بکنن به جزئیات بیشتر این سفر. میدونیم که امروز هم سفرشون به پایان میرسه. هنوز از مقامات بریتانیا هم جزئیات بیشتر به دست نیاوردیم. سوال زیادی شد از ایشون در مورد چین و به خصوص که روابط چین و ایران ممکنه که نزدیک‌تر بشه، ممکنه توافقی بین این دو کشور به نتیجه برسه و اینکه این چجوری تأثیر خواهد داشت. اشاره کردم به اینکه چین پیشتر تحریم‌های تسلیحاتی علیه ایران رو به نفعشون رأی داده و گفتن که ایران از اون موقع تا حالا رفتارش چندان تغییری نکرده و بنابراین انتظار میره از تمام کشورهای عضو دائم شورای امنیت سازمان ملل که رأی مثبت به ادامه این تحریم‌ها این بار هم بدن. بهاره خدابنده خبرنگارم از روبروی سفارت آمریکا در لندن، ممنونم از تو. حین حرف زدن بهاره این تصاویر زنده رو از آریزونا می‌دیدم. به نظر میاد که یک قطار از ریل خارج شده و همونطور که می‌بینید آتش‌سوزی گسترده‌ای در حومه فینیکس در ایالت آریزونا در جریان هست. آتش نشانی و نیروهای امدادی در حال رفتن به محل هستند. هنوز دلیل این حادثه مشخص نیست، اما همونطور که در تصویر می‌بینید یک قطار ظاهراً به خاطر خارج شدن از ریل دچار آتش‌سوزی شده. به محضی که جزئیات بیشتری به دست ما بیاد شما را هم در جریان می‌ذاریم. همونطوری که بهاره اشاره کرد، یکی دیگر از نگرانی‌های آمریکا نزدیک شدن ایران و چین به همه. این اما تنها نگرانی آمریکا از چین نیست. نزدیک 2 ساله که آمریکا و چین بدون شلیک گلوله درگیر جنگی تجاری هستند. امشب جنگ سرد بین این دو غول اقتصادی رو زیر ذره میبریم. درسته که دعوای آمریکا و چین حسابی داغه، اما این قصه امروز و دیروز نیست. داستان برمیگرده به سال 2001 که چین در سازمان تجارت جهانی یا همون WTO عضو شد. قبلش تا وقتی چین به یک کارخونه با نیروی کار ارزون برای آمریکا تبدیل شده بود همه چیز خوب پیش میرفت. اما از سال 2010 که چین روی دریای جنوبی چین ادعای مالکیت کرد و بعد هم پروژه جاده ابریشم قرن 21 رو شروع کرد، شاخک‌های آمریکا هم حساس‌تر شدن. نمیتونیم اجازه بدیم چین به کشور ما تجاوز کنه و این کاریه که چین داره انجام میده. این نقشه که الان می‌بینید مربوط به سال 2000. آمریکا بزرگترین صادرکننده به کشورهایی که با رنگ آبی نشون دادیم. قرمزها هم چینن. حالا بیایم 5 سال جلوتر. چین عضو WTO شده ولی هنوز ایالات متحده بزرگترین صادرکننده به تقریباً همه قاره آمریکا و متحدان غربیشه. اما تو آسیا و آفریقا چین داره جای آمریکا رو میگیره. 2010 چین بازار اروپا رو هم میگیره. جای پاش رو توی آمریکای جنوبی هم سفت میکنه و میشه دومین اقتصاد بزرگ جهان. و این همین پارسال. میبینید که بجز آمریکای شمالی تقریباً بقیه جاها کم و بیش قرمز شدن.
آوردن چین به سازمان تجارت جهانی یک تصمیم برد است. منافع بلند مدت ما را حفظ می‌کند و به تغییرات مناسبی در چین منتهی می‌شود. این گرافیک رو ببینید که چطوری تولید ناخالص داخلی چین یواش یواش بالا میاد و از فرانسه و بریتانیا و آلمان هم جلو میزنه. حدود 11 سال پیش جای ژاپن رو هم که مدت‌ها دوم بود میگیره و حالا تبدیل به ابرقدرتی در حد و اندازه‌های آمریکا شده. اما ببینیم آمریکای ترامپ داره چیکار میکنه که چین رو متوقف کنه. ترامپ برای چین شمشیر رو از رو بسته. 2 سال پیش آقای ترامپ روی خیلی از کالاهای چینی تعرفه گذاشت. ارزش این صادرات نزدیک 34 میلیارد دلار بود. چین هم خیلی زود تلافی کرد و روی بعضی محصولات آمریکایی مالیات واردات گذاشت. این جدال ادامه داره و جمع تعرفه‌ای که آمریکا روی اجناس چینی گذاشته تا پاییز 2 سال پیش به 250 میلیارد دلار رسیده. تا اینکه بالاخره قبل از سال نو میلادی چین و آمریکا 90 روز آتش‌بس اعلام می‌کنن تا بشینن پای میز مذاکره. اول بگویم که چین از کسی نمی‌ترسد. ما از آمریکا می‌خواهیم تا آرام بماند و رفتار خردمندانه در پیش بگیرد. حالا 2 تا سوال. سوال اول، آیا جنگ و دعواها با روی کار اومدن ترامپ شروع شده؟ جواب منفیه. سرشاخ شدن‌های چین و آمریکا از دوران اوباما شدت گرفته بود. سیاست چرخش به سوی آسیا، امضای توافقنامه تجارت آزاد دو سوی اقیانوس آرام یا TPP و خلاصه گسیل نیروهای نظامی به آسیا همه برای مقابله و منزوی کردن چین توی دوران اوباما بود. و سوال دوم، حالا برنده یا بازنده این بازی کیان؟ واقعیت اینه که نه آمریکا و نه چین دست کم کوتاه مدت سودی نمیبرن. البته با وجود این همه تعرفه کشورهای دیگه یه سهمی از بازار گیرشون میاد. مثلا نیمه اول سال 2019 نزدیک به 25 میلیارد دلار از صادرات چین کم شد و در عوض اتحادیه اروپا 2.7 میلیارد دلار به صادراتش با آمریکا اضافه شد. خب برعکس این قضیه برای آمریکا هم طبیعتاً صادقه. از اون طرف گذاشتن تعرفه قیمت اجناس چینی رو بالا برده و اتفاقا روی زندگی خیلی از رای دهندگانی اثر گذاشته که ترامپ رو برنده کردن. اگر یک پیش بینی ببینم که اعلام کنه عوامل خارجی مثل جنگ تجاری آمریکا و چین روی بازار اثر میذاره، سرمایه گذاری نمی کنم. بازار بورس چین ممکنه از این جنگ تجاری ضربه ببینه. حالا 2 تا سناریو داریم. سناریوی اول جنگ سرده. باید دید آیا امکان داره چین و آمریکا کلاً رابطه‌شون رو با هم قطع یا بسیار محدود کنن. فراموش نکنیم بزرگترین شریک تجاری آمریکا چینه و البته بزرگترین شریک تجاری چین هم آمریکاست. آمریکا همین پارسال 452 میلیارد دلار از چین وارد کرده. این 94 میلیارد دلار بالاتر از مکزیک که در رتبه دومه. حالا صادرات آمریکا به چین چقدره؟ 107 میلیارد دلار. آمریکا نزدیک به 1000 میلیارد دلار هم به چین مقروضه و استخوان‌بندی خیلی از تولیداتش مثل اپل توی چین بسته میشن. ما امروز یک قدم بزرگ برمی‌داریم به سوی یک توافقنامه عادلانه و دوجانبه در فاز اول. ما اشتباهات گذشته رو تصحیح می‌کنیم و آینده‌ای با امنیت و با اقتصاد عادلانه برای کارگران آمریکایی به ارمغان میاریم. سناریوی دوم معامله با چینیه که هم دوسته و هم دشمن. در این صورت تجارت آزاد سر جاش میمونه و کسی مجبور نیست بین آمریکا و چین یکی رو انتخاب بکنه. یکی از نشونه‌های این مسیر دوم اتفاقاً توافق تجاری بین آمریکا و چین بود که 15 ژانویه توی کاخ سفید امضا شد. اما اگر تصویر 10 سال دیگر رو بذاریم جلومون چه ممکنه ببینیم؟ این مقایسه تولید ناخالص داخلی و چین و بین چین و آمریکاست و پیش‌بینی‌های بعد از 2020 رو هم نشون میده. طبق پیشبینی IMF تا 10 سال دیگه و طبق بعضی پیشبینی‌ها تا همین 4 سال دیگه چین از آمریکا سبقت میگیره و تبدیل به بزرگترین اقتصاد دنیا میشه. جهان بعد از فروپاشی شوروی دنیایی با یک ابرقدرت و به محوریت آمریکا رو پذیرفت. بعضی با اشتیاق و طبیعتاً بعضی هم با اکراه. اما بعضی کشورها گلایه دارن که چین به قواعد بازی پایبند نیست. چه چین پایبند باشه و چه نباشه به نظر میاد به پایان این تک قطبی نزدیک میشیم. قبل برنامه از گلین کارل مأمور سابق CIA درباره تنش‌های میان آمریکا و چین پرسیدم. Well, there are two things happening. There is the international strategic
اینجا دو تا اتفاق داره میفته. از یه طرف برخورد راهبردی بین المللی بین ابرقدرت در حال ظهور یعنی چین و ابرقدرت مستقر یعنی آمریکاست. و از طرف دیگه در طی حداقل 10 سال گذشته سرویس‌های اطلاعاتی چین هم بسیار حرفه‌ای‌تر شدن و هم در مواجهه با آمریکا بیش از پیش تهاجمی‌تر. داده‌های زیادی مؤید این مطلب، تعداد دستگیری‌ها و پرونده‌ها و غیره خیلی بیشتر شده. بنابراین واکنش آمریکا در بستن کنسولگری چین در هیوستون یک اقدام استاندارد در حوزه فشارهای ژئوپلیتیک محسوب میشه. چین قدرتی به مراتب بزرگتر از سابق شده و الان یک ابرقدرت مشروع شده، در حالی که اتحاد جماهیر شوروی فقط در حوزه سرویس‌های امنیتی، اطلاعاتی و نظامیش قدرت داشت و هرگز یک رقیب اقتصادی برای آمریکا نبود. اما چین قطعاً هست. بنابراین درسته که به نظر میرسه ما داریم وارد یه جنگ سرد و برخورد دو ابرقدرت به شیوه قبلی و متعارف میشیم، اما این واقعا اولین باره که آمریکا با یه رقیب جدی مواجهه، رقیبی که اقتصادش حتی از آمریکا هم بزرگتره. تصاویر زنده داریم از فلوریدا، جایی که جیم برایدنستاین رئیس سازمان فضایی آمریکا ناسا در حال معرفی کاوشگر جدید ناساست که به زودی عازم مریخ خواهد شد. اسم این کاوشگر به فارسی استقامت هست و شاید یکی از نکات جالب در مورد این کاوشگر این هست که برای اولین بار چیزی شبیه به یک پهپاد یا هلیکوپتر هم همراه با این کاوشگر به مریخ فرستاده خواهد شد و برای اولین بار خواهد بود که انسان دستگاهی رو به فضا میفرسته که به صورت خودکار شبیه به هلیکوپتر در جو یک سیاره دیگر، هرچند جو مریخ خیلی کم هست در مقایسه با زمین، ولی پرواز خواهد کرد. نهاد اطلاعاتی ناظر بر تراکنش‌های مالی کانادا معروف به فینتراک دستورالعمل‌های جدیدی برای مبادلات مالی با ایران صادر کرده. در این دستورالعمل حتی کوچکترین تراکنش‌های مالی با ایران هم پرخطر عنوان شده. محمد تاج‌دولتی خبرنگار ما از تورنتو با ماست، از روبروی جایی که بسیاری از صرافی‌های ایرانی هم هستن. آقای تاج‌دولتی، میدونم که در کانادا به خصوص خیلی راحت هست برای ایرانی‌ها که بیان در صرافی‌ها دلار بدن، ریال بگیرن و برعکس. الان این قوانین جدید چه کار میکنه؟ چه محدودیت‌هایی رو اعمال خواهد کرد؟ دقیقاً فرداد، اینجایی که من الان هستم اسمش هست پلازای ایرانیان. از 200 متر پایین‌تر تا 500 متر بالاتر بیشتر از 100 صرافی ایرانی وجود داره که هر روز خدمات مبادلات ارزی رو به ایرانی‌ها ارائه می‌کنند. صرافی که الان روبروی من هست تابلوی بزرگی زده و نوشته که پرداخت همزمان ارز با کارت عابر بانک‌های ایران. یعنی اینکه شما اگر یه حساب بانکی در ایران داشته باشید میتونید بیاد اینجا با کارت بانکتون دلار دریافت بکنید. یا اینی که اگر اینجا کانادا زندگی میکنید، دلار دارید یا کارت کردیت دارید، میتونید اینها رو ببرید به یکی از این صرافی‌هایی که پشت سر من میبینید و بلافاصله معادل اون رو به ریال وارد حساب ارزی خودتون یا هر کسی دیگه کنید. حالا دولت کانادا اومده مقررات جدیدی رو گذاشته، گفته هر میزان ارزی رو که بخواد بین ایران و کانادا مبادله بشه از طریق چه بانک باشه، چه صرافی‌ها باشه، چه شرکت‌های مالی باشن، اینها رو باید پرخطر تلقی بکنن و از اینها خواسته که اولا هویت فرستنده و گیرنده رو این صرافی‌ها و بانک‌ها کاملا مشخص بکنن و بعد اینی که رکورد اینها رو بگن و تایید بکنن، تعهد بدن که منبع این پول از کجا هست و به کجا فرستاده میشه و این مقررات تا به حال بالای $10,000 به اصطلاح انجام میشد ولی حالا برای هر میزان مبلغی هست. بنابراین دولت کانادا مقررات جدید رو از 2 روز پیش به اجرا گذاشت. محمد تاج‌دولتی خبرنگار ما در تورنتو کانادا، ممنونم از تو و عذرخواهی می‌کنم به خاطر کیفیت بد صدا. از کانادا برگردیم این ور اقیانوس اطلس. بعد از ماه‌ها خاموشی و سوسو زدن، قرار چراغ‌های سینما با قدیمی‌ترین جشنواره جهان دوباره روشن بشه. جشنواره فیلم ونیز که حالا در 77مین دورشه، بیشتر از هر دوره دیگری فیلم‌های زنان فیلمساز رو در بخش مسابقه اصلی به روی پرده میبره. 8 کارگردان زن در بخش اصلی از جمله نیکول گارسیا با فیلم عشاق و سوزانا نیکارلی با فیلم خانم مارکس. در طول تاریخ این جشنواره فقط 3 زن در ونیز به شیر طلایی رسیدند. شیرین نشاط، فیلمساز مشهور ایرانی که اتفاقا سالها با فیلم‌هاش در جشنواره ونیز حضور داشته، با ماست تا در این باره بیشتر حرف بزنیم. خانم نشاط، خیلی ممنون که دعوت ما رو پذیرفتید. آیا شما به عنوان یک فیلمساز زن
در این سالها که بالاخره این صنعت می‌دونیم صنعت بسیار مردسالارانه بود، احساس می‌کنید که آرام آرام داره فضا بیشتر از گذشته باز میشه برای حضور زنان؟ اولا سلام عرض می‌کنم به همه دوستان. این که درسته که پایه فرهنگ سینما این بقیه رشته‌های فرهنگی از هنرهای تجسمی تا آرت تا موزیک همیشه بر اساس اثرهای مردها بوده، ولی به خاطر اینکه بیشتر فستیوالا فکر می‌کردن که بیننده‌ها علاقه خیلی زیادی ندارن به داستان‌هایی که زنها میتونن بگن، ولی در این چند سال میشه گفت 20 سالی که گذشته زنهایی بودن که خیلی موفق بودن و کارهای خیلی بی‌نظیری کردن و به خاطر این جنبشایی که اتفاق افتاده میشه بگیم که فستیوالا دارن کاملا برنامه‌شون رو عوض میکنن و این اتفاق خیلی مثبتیه. به خصوص جشنواره فیلم ونیز خیلی به نظر میومد که حضور زنان درش کمرنگ هست. فکر میکنید که چقدر این نشون دهنده این هستش که فستیوال ونیز هم داره تغییر میکنه؟ ببین، من موقعی که قبول شدم برای مسابقه در ونیز من خیلی تعجب کردم و ما یکی از کوچکترین فیلم ها بودیم و اینکه اصلا فیلم من همش راجع به زنها بود و من فکر میکنم که واقعا رئیس فستیوالا فکر میکنن که ملت بیشتر علاقه دارن به داستانهایی که راجع به زنها نیستن، فقط زنها هنرپیشه‌های خیلی عالی توش بازی میکنن و اینا. ولی دیگه این روزها با کارگردانایی مثل جین چمپیون، سوفیا کاپولا، کاترین بیگلو، هنرمندای کارگردانای بزرگی که کارهای خیلی مهمی کردن، دیگه نمیشه به زنها اونطوری نگاه کرد و اینا مجبورن که یه حالتی به خاطر توجه بیشتری که به این موضوع هم شده و کارهای خیلی قویی که شده رو برنامهشون یه مقداری نگاه کنن و عوض کنن این دایرکشن. خیلی خیلی ممنونم از شما شیرین نشاط، فیلمساز ایرانی. سپاسگزارم. این رو هم اضافه کنم که 3 فیلم ایرانی بچه‌های خورشید در بخش مسابقه دشت خاموش و جنایت بی‌دقت در بخش افق‌های این جشنواره هم حضور دارن. اما خبری دیگر، توییتر سطح دسترسی حساب پسر رئیس جمهوری آمریکا رو به مدت 12 ساعت محدود کرده. دلیلش انتشار مطلبی درباره مفید بودن داروی هیدروکسی کلروکوئین برای درمان بیماری کووید 19 بود که پخش اطلاعات نادرست تلقی شده. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی اینجا با ماست. آقای آرامش، این کاری که توییتر داره میکنه در واقع داره هیزم میریزه با آتش کسانی که دارن میگن ببینید توییتر بی‌طرف نیست، توییتر دموکرات، ضد آقای ترامپ. این هم نمونهش. ببینید اگر توییتر و فیسبوک و کلا این جاهای میدیا یا مطبوعات دست جمعی اجتماعی میخواستن واقعا جانبدارانه باشن، این چند سال اخیر هم میتونستن بیان خیلی به قول معروف حساب‌های چپی ها رو نبندن که بستن، حساب‌های راستی ها رو نبستن که بستن. ولی در نهایت قضیه توییتر و فیسبوک و گوگل نه چپن نه راست، کمپانیایی که صرف فقط به یک بالاخره تو کالیفرنیا دیگه محیط لیبرال، محیط دموکرات. مگر اتفاقا برعکس، مگر کمپانی آمازون که این همه بروبیای بزرگ در تگزاس دارد، یا همین کمپانی گوگل یا اپل که هدکوارتر بزرگ در تگزاس دارد. برای این مورد خاص چرا باید آخه یه توییت مال به دو دلیل. یک دلیل اول، کمپانی که سهامدار داره یک وظیفه داره، عکس بزرگ کردن و بیشتر کردن پول سهامدارا و نفع منفعت سهامدارا. اون شیر یا اون سهمی که دارن، اون به قول معروف سود اونها رو بیشتر بکنه. موقعی که میاد یک ضربه میزنه کاری به این، مثلا شما میایید یک کاری رو انجام میدید که اون جان آدمای دیگر به خطر میندازه. اولی که در نظر داشته باشید، من قبل از اینکه در مورد فقط توییتر صحبت کنم به صورت کلی بهتون بگم، یکم شما در مجاری مثل توییتر یا فیسبوک یا اونجایی که خصوصی است متمم یک قانون اساسی و آزادی بیان ندارید. بحث آزادی بیان دولتی نیست، بحث اینه که داره بالاخره رئیس جمهور آمریکا پسرش یه چیزی توییت کرده، شما دارید سرکوب میکنید اولا اون حرفو دیگه. خب این حق رو شما دارید که در دکان شما یا در منزل شما، اگر من اومدم به دوستان گفتم که بیاد مرگ موش بخورید خیلی خوبه قدتون بلند میشه، شما من از خونه بندازین بیرون. دقیقاً همین کارو داره توییتر میکنه. میآید میگوید کسایی که بدون هیچ گونه مسئولیت پذیری دارن میان و به مردم حرفای میزنن که بعد میلیون ها نفرم فالوور دارن و میان حرفای غیر مسئول میزنن، توییتر نمیخواد کاری بکند که هم از لحاظ حقوقی و هم بعداً از لحاظ به قول معروف اخلاقی مسئول باشه. در نهایت این است بزرگترین مسئولیت یک کمپانی افزایش سود سهامداراست و اگه من اومدم خانه شما خواستم به مردم بگم تحریک سوخته بخورید، چرا جلوی روزش مو رو میگیره، شما این حق رو دارید چیکار کنید؟ من آزادی هر چی که میخوای بگی. ممنونم از شما آرش آرامش، کارشناس امنیت ملی. اتفاقا تصاویر زنده هم داشتیم میدیدیم در این گوشه در مانیتور کنار من از جلسه‌ای که در مجلس آمریکا در جریان هست و بسیاری از
سران شرکت‌های فناوری مثل فیسبوک و اینها هم هستند. اما بگذریم. قبل از خداحافظی یک هشتگی در شبکه‌های اجتماعی داغ شده که نظر منو هم جلب کرده. هشتگ اینه: بندرعباس من کجاست؟ این کارزار اعتراض به وضعیت زیست محیطی و مشکلات بندرعباس که از قدیمی‌ترین بنادر ایرانه. اینها نمونه‌هایی از توییت‌هایی که این روزها زیاد شده. مثلا اشاره به مشکلات شهری و زیست محیطی هم دارن. شاید این یه نمونه از چیزایی باشه که مردم بهش معترضن. این صفحه اول روزنامه اعتماد هم هست. همونطور که می‌بینید هشتگ بندرعباس در روزنامه‌ها و سایت‌های خبری هم انعکاس گسترده پیدا کرده. با این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا شنبه، بدرود.